امشب در 24 تصرف شهر دیروزور توسط نیروهای کرد تحت حمایت آمریکا همزمان با پیشروی مخالفان مسلح اسد. یک مقام ارشد جمهوری اسلامی به رویترز گفته تهران پشتیبانی و اقدامات لازم رو برای استقرار نیروهاش در سوریه انجام داده. هشدار سازمان اطلاعات ملی آمریکا در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. این نهاد میگه ذخایر اورانیوم ایران برای تولید بیش از 12 بمب اتمی کافیه. بیانیه 140 روزنامه‌نگار ایرانی علیه قانون حجاب و عفاف. امضا کنندگان این قانون رو غیر انسانی و ناقض کرامت انسانی شهروندان خوندن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با پیشروی مخالفان مسلح بشار اسد، نیروهای کرد تحت حمایت آمریکا کنترل شهر دیروزور در شرق سوریه رو به دست گرفتن. رویترز میگه کردهای سوریه در حال پیشروی به سمت شهر ابو کمالن و میتونن ظرف 24 ساعت آینده اون رو تصرف کنن. دیدبان حقوق بشر سوریه گزارش داده که نیروهای ارتش این کشور از شهر حمص عقب نشینی کردن. العربیه هم به نقل از منابعش گفته شماری از نیروهای خارجی وفادار به جمهوری اسلامی از سوریه خارج و به عراق عقب نشینی کردند. در پی تشدید درگیری‌ها اردن اعلام کرده مرزهاش رو با سوریه می‌بنده. ارتش اسرائیل هم از تقویت نیروهای هوایی و زمینیش در بلندی‌های جولان خبر داده. قراره وزرای خارجه ایران، ترکیه و روسیه برای بررسی تحولات سوریه شنبه در دوحه قطر دیدار کنند. این در حالی که ابو محمد جولانی رهبر شبه نظامیان تحریر الشام در مصاحبه اختصاصی با CNN گفته که رژیم اسد مرده و فقط به کمک ایران سرپاست. از سوی دیگه رئیس جمهوری ترکیه با ابراز خرسندی از پیشروی نیروهای مخالف بشار اسد در سوریه گفته امیدوار پیشروی مخالفان به سمت دمشق ادامه پیدا کنه. هما پس از ادلیب، حما و حمص اکنون هدف دمشق است. پیشروی اپوزیسیون ادامه دارد و ما از طریق اطلاعات و رسانه‌ها آن را رصد می‌کنیم. من میگویم امیدوارم این پیشروی بدون هیچ مشکلی ادامه یابد. با این حال در حالی که مقاومت در آنجا با سازمان‌های تروریستی هم ادامه دارد، ما با بشار اسد رئیس جمهور سوریه تماس گرفته بودیم و خواستار برگزاری نشستی برای بحث و تصمیم گیری درباره آینده سوریه شده بودیم. ما پاسخ مثبتی در این زمینه از بشار اسد دریافت نکردیم. olumlu bir cevap alamadık. غسان آشور تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون به ما پیوسته. آقای آشور، سرعت پیشروی مخالفان باور نکردنیه. آیا در آستانه سقوط دولت بشار اسد قرار داریم؟ برای در عمل این در واقع عقب نشینی سریع اینها از مناطق بسیار مهمی نشون دهنده این هستش که اصولاً ارتش سوریه باوری به حکومت خودش نداره. یعنی نه تنها سربازان و افسران نمیخوان که در واقع برای این حکومت بجنگن، بلکه حتی حاضر نیستن که در واقع مقاومت کمی هم نشون بدن. این نشان دهنده این هستش که اصولاً کار آقای اسد تمام هستش. یعنی اینکه حتی اگر امروز هم بیان جلوی اینها رو مثلا در حمص بگیرن یا در قبل از اینکه به دمشق برسن اینها رو بیان جلوشون رو بگیرن، حتی اگر این اتفاق هم بیفته، درون خود نظام حاکم در میان رهبران ارتش، فرماندهان ارتش، آقای اسد و رژیمش ظاهرا دیگه جایگاهی نداره و به خاطر همین هم هست که می‌بینیم که حتی روسیه در واقع کار زیادی انجام نمیده که از اینها حمایت کنه. ایران تا اینجای کاری انجام نداده که ازش حمایت بکنه. به نظر میاد که همه دارن خودشونو آماده میکنن برای مرحله بعد از اسد. یعنی حتی اگر اسد در رأس قدرت در دمشق بمونه، بقیه کشور رو احتمال زیاد نمیتونه بگیره. میخوام این اضافه کنم که اصولا اگر این نیروهای ارتش روسیه به رهبری سوریه، به رهبری سیاسیشون اعتماد داشتن و از اینها حمایت میکردن، میتونستن جلوی این پیشروی تندروان اسلامی رو بگیرن. در واقع اینها سرعت این پیشروی انقدر زیاد هست که حتی خود این در واقع نیروهایی که الان دارن پیشروی میکنن
میکنن به طرف جنوب، اینها نتونستن کنترل کامل اینجا رو به عهده بگیرن. تنها دلیل این که اینها حضور دارن این هستش که ارتش عقب نشینی میکنه. یعنی حتی اگر امروز ارتش دیگری یا نیروی دیگری بیاد بر اینها فشار بیاره، به سرعت این مناطق رو از دست میدن. چرا؟ به خاطر اینکه اینها مناطقی رو که اشغال کردن انقدر برای اینها زیاد هست که حتی خود اینها هم پیش بینی شده میکردن و آمادگی کنترلش رو نداشتن. بنابراین نتیجه این هستش که به نظر میاد همه اطراف در واقع خودشون رو برای مرحله بعدی که آقای اسد نقش بسیار کمتری در آینده سوریه خواهد داشت آماده میکنن. ولی چطور هستش که جمهوری اسلامی، حالا تهران به کنار روسیه، دست روی دست داره میذاره و یک مثلا حمایت هوایی گسترده نمیکنه از دولت اسد؟ دو تا مسئله هستش. اول اینکه اصولا ایران این قدرت رو به نظر میاد نداره، یعنی اینطوری نیست که اینها نخواسته باشن به طور کامل حمایت بکنن، ولی این قدرت رو هم بعد از این قضایایی که اتفاق افتاد از نظر سیاسی در واقع و معنوی بسیار ضعیف شده تا ایران و طرفداران ایران. بعد از اینکه در لبنان اینها در واقع شکست سختی از اسرائیل خوردن. یک مسئله این هستش. مسئله دوم این هستش که به نظر میاد که نارضایتی هایی هم از خود بشار الاسد در میان ایران و طرفداران ایران وجود داره. یعنی اینها در این مقطع فکر میکنن که اصولا وجود اسد برای اینها مهم هستش، اما اینقدرها هم مهم نیست مثل گذشته، به خاطر اینکه وقتی که جنگی در لبنان ادامه داشت به نظر میاد که اسد طرفدار حزب الله نبود، یا حداقل پشت پرده اینها شنیدن که اعلام کرده به غربی ها و به اسرائیلی ها که قصد دخالت و طرفداری ایران و حزب الله را نداره. بنابراین در این مقطع هم به نظر میاد اینها هم فکر میکنن که، یعنی ایرانی ها و میلیشیای نزدیک به اینها هم فکر میکنن که احتمالاً اسد هم برای اینها در واقع اهمیت کمتری از گذشته داشته باشه. احتمالاً مصاحبه رهبر این گروه مخالف بشار اسد رو دیدید با شبکه CNN، آقای جولانی رو عرض میکنم. به نظر میرسه که داره تصویری خیلی میانه رو سعی میکنه که از خودش نشون بده به جامعه جهانی. چقدر فکر میکنید که اینها برنامه ریزی شده است، به خصوص از سمت ترک ها که یک اقبال بین المللی هم برای این مخالفان فراهم کنند؟ بالطبع آقای جولانی و در واقع رهبران این گروه‌های تندروی اسلامی ظرف چند سال گذشته سعی کردن خودشون رو از این در واقع گروه‌های تندرو مثل القاعده و داعش دور بکنن، اما در اساس اینها تفاوت چندانی با اونها ندارن. یعنی اگر فرصت به اینها داده بشه دوباره به همون روش‌های گذشته برمیگردن. دلیل این که از این در واقع خطاب و از اون سخن‌های گذشته دور شدن و از اون در واقع اعمالی که انجام میدادن و اون خشونت‌هایی که علیه مردم و اقلیت‌ها داشتن دور شدن، این بوده که اصولاً اولاً ضعف خود اینها بوده، در این مدت در یک گوشه محاصره شدن. دوماً فشارهای ترکیه هم بر اینها بوده که حامی اصلی اینها در واقع ترکیه هستش، بنابراین بر اینها هم فشار آورده که حداقل در این مقطع خودشون رو طور دیگری به جهان نشون بدن. من فکر میکنم که اگر آقای جولانی و اصولاً هر گروه تندرو اسلامی دیگری این قدرت رو داشت که اون چیزی رو که میخواد اعمال بکنه، احتمالاً اون کار رو خواهد کرد. و دلیل اینکه خودش رو میانه رو الان داره به جهان نشون میده این هستش که به نظر میاد به نفعش باشه. در واقع مردم سوریه بین رژیم بشار الاسد و الان این گروه تندرو گیر کردن. هر دو طرف در واقع بسیار برای سوریه، برای آینده سوریه متاسفانه خیلی منفی هستند. ممنونم از شما غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون ماساچوست. یک مقام ارشد جمهوری اسلامی در مصاحبه با خبرگزاری رویترز گفته تهران اقدامات لازم برای استقرار نیروهاش در سوریه از جمله افزایش تعداد مستشاران نظامی را انجام داده. این مقام ارشد ارسال تجهیزات نظامی از جمله موشک و پهپاد از ایران به سوریه رو محتمل خونده. این مقام در گفتگو با رویترز تاکید کرده تهران برای حمایت از حکومت اسد در این مناقشه در حال ارائه پشتیبانی اطلاعاتی و ماهواره‌ای لازمه. در همین حال عباس عراقچی وزیر امور خارجه ایران در کنفرانس خبری نشست سه‌جانبه ایران، سوریه و عراق در ظهر جمعه بر حمایت از دولت بشار اسد تاکید کرد. در موضوع سوریه مشورت‌های نزدیکی رو من با مقامات عراقی داشتم
اشتراک نظر بین ما وجود داره در مورد تهدیداتی که علیه دولت و مردم سوریه وجود داره و تبعات اون برای کشورهای همسایه و برای کل منطقه. و به همین دلیل تصمیم گرفتیم که فعالیت‌های خودمون رو به صورت مشترک در سطح منطقه‌ای و بین‌المللی ادامه بدیم. جلسه سه‌جانبه ایران، عراق، سوریه بعد از ظهر امروز برگزار شد. در موردش توضیحات کافی برادران عزیزم دادند. من فقط تأکید میکنم و تکرار میکنم که پیام جلسه سه‌جانبه امروز بین وزرای امور خارجه ایران، عراق و سوریه 3 پیام اصلی بود. پیام اول پیام حمایت از دولت و ملت سوریه. عباس عراقچی بود. جمهوری اسلامی همواره سوریه را متحدی استراتژیک برای خودش در منطقه قلمداد کرده و بارها از رژیم بشار اسد پشتیبانی کرده. شبه نظامیان جمهوری اسلامی با عنوان مدافعان حرم از سال 2011 و با سرکوب نیروهای معارض سوریه از ادامه حکومت اسد حمایت کردند. این حمایت به گونه‌ای بود که مهدی طایب 12 سال پیش در بهمن 1391 و در زمانی که رئیس قرارگاه راهبردی عمار بود، سوریه را استان 35م و یک استان استراتژیک که ایران خوند و گفت اگر دشمن به ایران حمله کنه و بخواد سوریه یا خوزستان رو بگیره، اولویت جمهوری اسلامی اینه که سوریه رو نگه داره. مهداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، سوریه میدونیم که اهمیت بسیار زیادی برای جمهوری اسلامی داره، ولی به نظر میرسه که اونها هم مستاصل شدن از شرایط فعلی. آیا فکر میکنید که تهران خواهد پذیرفت که به همین سادگی دولت اسد سقوط کنه؟ خب قطعا به سادگی نخواهد پذیرفت، اما سوال اینجاست که چه میتواند بکند برای اینکه حکومت آقای اسد در سوریه سقوط نکند. به این دلیل که خب الان ایران تواناییش مانند 10 سال پیش نیست، مانند 11-12 سال پیش نیست که نیرو فرستاد اونجا و همچنین همپیمانان خودش را هم از بقیه منطقه فراخواند، در اونجا جنگیدند و همین گروه‌هایی رو که الان در سوریه در حال پیشروی‌اند همین‌ها رو عقب راندند و کار رو به جای رساندند که سوریه حکومتش تثبیت شد و اصلا احتمال نمی‌رفت که به وضعیت کنونی بیفته. اما وضعیت کنونی دقیقاً نتیجه مستقیم خطایی است که خود ایران مرتکب شد. یعنی اگر ایران خودش را وارد ورطه جنگ غزه نمی‌کرد، الان هم آقای اسد در سوریه سر جاش بود و خیلی راحت، هم حزب الله لبنان سر جاش مانده بود. این را من همون از سال گذشته که جنگ غزه شروع شد در همین شبکه شما بارها تکرار کردم که سرنوشت این جنگ محتومه و ایران باید از یک جایی بیاد و بره و به امتیازات خودش رو بگیره، بتونه بازی رو به نفع خودش انجام بده، نفع ببره از این جنگ به جای اینکه ضرر کنه. متاسفانه راهی که پیمودن این بود که همه چیز رو قمار کردند بر سر جنگ غزه که نتیجهش قابل پیش بینی بود و اکنون وضعیت اینطور شده. اگر که حزب الله لبنان زمینگیر نشده بود، اگر که ایران این ضربه‌های پی در پی رو نخورده بود، اگر این شبکه ارتباطاتیش رهبرانی که چیده بود در منطقه، این شبکه تسلیحاتیش همچنان به قوت سابق بود، الان هم امکان اینکه اینقدر بتونن نیروهای مخالف حکومت مرکزی در سوریه پیشروی کنند نبود و ایران الان شاید توانی داشت که حتی خود به خود اون گروه ها انگیزه پیدا نمی‌کردن برای پیشروی، چون دقیقاً پیشروی این گروه ها نتیجه مستقیم اتفاقاتی بود که برای ایران و حزب الله افتاد. احتمالاً مصاحبه رهبر گروه هیئت تحریر شام جولانی رو با CNN دیدید. مجری زن CNN حجاب نیمه‌ای بر سر داره. خود آقای جولانی داره تلاش میکنه که تصویر میانه رو از خودش نشون بده، هرچند قبلاً با گروه‌های مثل داعش و القاعده هم همکاری کرده. چقدر فکر میکنید که اینها نشانه این هستش که پشت صحنه مذاکرات احتمالاً انجام داده، ترک‌ها شاید پشت این حملات باشن تا یک اقبال بین‌المللی هم برای این مهاجمان فراهم کنن؟ به احتمال قریب به یقین همینه، یعنی قطعاً به او خطوطی داده شده و حال این سالهایی که
در شمال سوریه جنگ ساکت بود حتما نشستن و بازنگری کردن رفتارشون رو، به خصوص نقش ترکیه در این بین مهمه که ما دو تحول مهم می‌بینیم. یک تحول این هستش که از اون رفتار افراط‌گرایانه این در اینها خبری نیست، در حالی که همین گروه‌ها و همین آقای جولانی قبلا دیده بودیم که در مناطقی که حاکمیت داشتن چگونه رفتار می‌کردن، با داعش تفاوت زیادی نداشتند، یعنی همون مانند داعش بودن، نسخه دیگری از داعش بودن، ولی الان دارن به شدت تلاش می‌کنن که با فاصله گرفتن از اون خط مشی داعشی چهره تازه‌ای از خودشون نشون بدن و به این شکل جلب اعتماد کنند. هرچند من بعید می‌دانم که آمریکا یا قدرت‌های عربی منطقه این رو بپذیرند و در واقع در این دام بیفتند. به نظر میرسه که اگر که اونها هم به خصوص آمریکا در حال حاضر ترجیح میده که اینها پیشروی کنند و به نوعی کار رو به جایی برسونه که در سوریه هم با آقای اسد معامله کنه و او رو از ایران دور بکنه و هم با روسیه. این تنها راه برون رفت آقای اسده. یک نکته دیگه هم که من یادم رفت اشاره کنم در تفاوت دیگری که کردن، رابطه میان این گروه ها و کرد هاست. در دور قبلی درگیری ها در سوریه کردها با همین گروه ها درگیر بودند، با همین نیروهای وابسته به القاعده که الان در حال پیشروی‌اند و نیروهایی که با حمایت ترکیه رو پشت سر خودشون دارن، کردها هم در سوریه با اینها درگیر بودند. الان هر دو اینها در اینجا هیچ کاری به کار هم ندارند و خیلی هم اعلام شده این رو گفتن، نه اینها و مواضع کردها کار دارن و نه کردها با جایی بیشتر از منطقه‌ای که از آن خودشون میدونن کاری دارن. بنابراین یک عامل بازدارنده مهمی هم که کردها بودن از میانه برداشته شدند و در نتیجه یک وضعیت در واقع چینش متفاوتی ما نسبت به گذشته داریم. هرچند همونطور که اشاره کردم به نظر میرسه که فکر نمی کنم این وضعیت مایه آسایش خاطر آمریکا، کشورهای غربی، کشورهای مانند عربستان و امارات بشه و اونها نمیخوان که این توازن به هم بخوره، نمیخوان که دوباره سوریه بشه مرکز افراطگرایی اسلامی، چرا که این گروه ها همون افراد هستند و همون آدم ها هستند. سرشت اینها تغییر نکرده بلکه یک جوری در واقع ویترینشون رو عوض کردن و نمیشه به اینها اعتماد کرد. اما اینو که دست نگه داشتن به نظر میرسه که در انتظار معامله سیاسی است. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول ترکیه. سازمان اطلاعات ملی ایالات متحده میگه اگرچه جمهوری اسلامی هنوز سلاح هسته‌ای تولید نکرده، اما این سازمان بر این باوره که تهران اقداماتی انجام داده که میتونه به سرعت به مرحله ساخت این سلاح برسه. این نهاد در گزارشی که روز پنجشنبه منتشر کرده تصریح کرده که ذخایر اورانیوم ایران در حال حاضر به حدی رسیده که اگر در درجه تسلیحاتی غنی بشه برای تولید بیش از 12 بمب هسته‌ای کافی خواهد بود. این گزارش هشدار داده که حکومت ایران از این اقدامات به عنوان ابزاری برای افزایش نفوذ و تهدیدات استراتژیک در برابر مخالفان منطقه‌ای و جهانیش استفاده میکنه. برای خودش بازدارندگی با عذرخواهی از شما اجازه بدید برم به ادامه این گزارش. در همین حال وزیر خارجه اسرائیل هم دستیابی احتمالی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای رو وحشتناک خونده. او در جریان سخنرانی پنجشنبهش در نشست سازمان امنیت و همکاری اروپا در مالت هشدار داد که دستیابی حکومت ایران به تسلیحات هسته‌ای صلح و امنیت رو نه تنها در خاورمیانه بلکه در سراسر جهان به مخاطره میندازه. این دیپلمات ارشد اسرائیلی گفته که این احتمالاً آخرین فرصت جامعه جهانی برای جلوگیری از وقوع چنین رویدادیه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، مشخصه که نگرانی‌های زیادی در مورد برنامه هسته‌ای ایران وجود داشته و داره. این حرفی هستش که امروز و دیروز نیست، بارها الان شنیدیم که ایران در آستانه رسیدن به توانایی ساخت سلاح هسته‌ای. چه تفاوتی این گزارش میکنه با گزارش‌های قبلی؟
همینطوره فرداد. بخش‌هایی از این گزارش مشابه همان چیزی است که در تابستان آمد، مشخصاً راجع به اینکه جمهوری اسلامی الان داره کاری که میکنه این هست که اگر اراده سیاسیش رو داشته باشه، اگر این تصمیم رو بگیره که بخواد بمب بسازه، مسیر پیش روش مسیر راحت‌تر و کوتاه‌تری بشه. این رو در تابستان از سمت همین اداره اطلاعات ملی آمریکا شنیده بودیم. اما تفاوتی که این گزارش غیر محرمانه است که پنجشنبه دیروز منتشر شده، تاریخ نگارش این گزارش بر ما روشن است. تفاوتی که داره و از نظر من که این گزارش رو دیدم حائز اهمیت هست، این هست که راجع به حمله احتمالی اسرائیل به جمهوری اسلامی از یک سمت یک بحث نظامی است، دیگری بحث تحریم‌های دول غربی علیه جمهوری اسلامی، بحث دیپلماسی. دارن میگن که هر کدام از اینها اتفاق بیفته امکانش بسیار زیاده که جمهوری اسلامی اون آستانه رو رد بکنه. ما در شرایط فعلی میگیم جمهوری اسلامی یک کشور در آستانه بمب هسته‌ای است. این گزارش، این در واقع آن چکیده دانشی که جامعه اطلاعاتی ایالات متحده در شرایط فعلی داره، البته غیر محرمانه است، اون چیزهای هیجان انگیز یا گزارش‌های دقیق تری که ما دنبالش بخوایم باشیم در این گزارش نیامده. اما این چیزی که اینها الان معتقدند اینه که جمهوری اسلامی بحث بمب اتم رو پیگیری خواهد کرد. زمانی که حملات اسرائیل به نیابتی‌ها بود، بحث حزب الله مطرح بود، این سوال بسیار مطرح می‌شد که جمهوری اسلامی چه خواهد کرد الان که حزب اللهش ضعیف شده به عنوان یک از بازوهای بسیار مهم و تعیین کننده‌اش در منطقه. برای بازدارندگی چه خواهد کرد؟ برخی این بحث رو مطرح می‌کردن که به دنبال بمب هسته‌ای خواهد رفت. این گزارش الان داره به ما میگه اگر اسرائیل به جمهوری اسلامی حمله بکنه، اگر غرب به سراغ فعالسازی مکانیزم ماشه بره، به دنبال اون تحریم‌های گسترده شورای امنیت بره، جمهوری اسلامی بحث هسته‌ای رو پی خواهد گرفت. در نتیجه از این منظر این گزارش حائز اهمیت است. صحبت‌های آقای گروسی رو هم ما روز جمعه داریم، با رویترز گفتگو اختصاصی کرده و گفته که از ذخایر انباشت اورانیوم 60% غنی‌سازی شده ایران بیشتر و بیشتر خواهد شد. یک گام رو به عقب هست برای آقای گروسی. وقتی رفت به تهران آمد گفت که من به جمهوری اسلامی پیشنهاد دادم که این انباشت 60% خودتون رو تا همینجا که هست نگه دارید و جمهوری اسلامی هم پذیرفته. بعدتر شنیدیم که چنین چیزی نخواهد بود در صحبت‌هایی که آقای عراقچی کرده بود با طرف‌های اروپایی. الان آقای گروسی به نظر ناامیده، یک قدم به عقب‌تر رفته، میگه این انبارهای اورانیوم بیشتر و بیشتر خواهد شد. گفته که 5 تا 7% جمهوری اسلامی ماهانه اضافه می‌کرده به اون انبار، الان این 7 تا 8 برابر بیشتر خواهد بود. البته بین 5 تا 7% و خیلی رقم پایینی آقای گروسی اعلام کرده. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در واشنگتن دی سی. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. آقای نامور حقیقی، به نظر میرسه که دیگه واقعا به نقطه پایانی داریم نزدیک میشیم در مورد توانایی جمهوری اسلامی برای ساخت سلاح هسته‌ای. اینم اولین گزارش نیست، گزارش‌های متفاوت این چنینی زیاد بوده. چقدر فکر می‌کنید این عزم سیاسی در تهران الان ممکنه به وجود آمده باشه با توجه به تمام اتفاقاتی که در منطقه داره میفته؟ وضعیت سوریه رو می‌بینن، دولت جدید آمریکا رو می‌بینن که در نهایت اون تصمیم دشوار رو رهبر ایران بگیره و بگه که برید و بسازید سلاح هسته‌ای رو. بله، با سلام خدمت شما بینندگان محترم و جناب آقای سمیعی. به حضور اولتون که عرض کنم، من معتقدم که توی بلوک قدرت ایران اختلاف نظر همین الان وجود داره و بخش نظامیش و بخشی از بروکرات‌ها معتقدن ما با تنارای بازدارندگیمون رفتن به سمت ساخت سلاح هسته‌ای، ولی هنوز هم من فکر میکنم تو گزارش آمریکایی هم هست، تصمیم گیری کلیت نظام این است که رفتن به اون سمت صورت حسابش خیلی سنگینه و ترجیح میدن که بتونن ببینن که با دولت آقای ترامپ میتونن به توافق دست پیدا کنن یا نه. من بعید میدونم برن، به خصوص با چند تا موضوع نگاه کنید، یعنی فقط مثلا نیست حالا هزینه‌های حمله نظامی و خرابکاری‌های سایبری یا پهپادی جدا که میتونه تمامیت ارز ایران تهدید کنه، منابع انرژی ایران تهدید کنه. دوم اینی که از جنبه جانشینی، به هر حال مسئله جانشین در ایران جدی است، گروه‌های سیاسی دنبالشن.
درگیر شدن با همچین وضعیتی برای مسئله جانشینی هم قطعا مخاطره انگیز خواهد بود. سوم این است که توی جابجایی قدرت هم تاثیرگذار خواهد بود. یعنی اگر این اتفاق بیفته عملا روحانیت باید قدرت مسلط رو بده به گروه‌های نظامی که من بعید می‌دونم اونا بخوان این کارو بکنن. در مجموع من فکر نمی‌کنم الان برن به سمت ساخت، ولی همه امکاناتشو دارن، دانش فنیش هم دارن. در 2014 آمریکایی‌ها معتقد بودن ایران دانش فنی و امکان ساخت رو داره، الان ماتریالش هم آماده است، ولی اینی که برن به سمت آزمایش بمب، به نظر من میدونن که هر نوع تمهید فراهم کردن برای آزمایش بمب بلافاصله با واکنش اسرائیل و آمریکا روبرو میشه. مضافاً برای که اسرائیل الان دیگه اون خطی که آقا به ایران حمله نکنید برداشته شده و عملاً دارن این رو میگن. آقای ترامپ هم که رسما تهدید کرده که برو، به اسرائیل گفته برو شما تاثیر بزن. من بعید میدونم در مجموع بخوان همین تصمیم بگیرن. آقای سمیعی، به نظر شما جمهوری اسلامی به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای در کل هست یا نه؟ اول یه جواب کوتاه بهم بدید. با درود به شما جناب فرزاد گرامی، دوست خوبم جناب نامور حقیقی و مردم شجاع ایران. من بعید میدونم جمهوری اسلامی علاقمند به این کار باشه، برای اینکه عواقبش میدونه از بین رفتن حکومت خودش هست. این پاسخ کوتاه. خب پس این همه هزینه برای چه هست تا اینجا؟ برای اینکه در حال حاضر جمهوری اسلامی میخواد منفعت طلبی بکنه در منطقه. جمهوری اسلامی میخواد خودش رو به عنوان یک قدرت منطقه‌ای به کشورهای غربی جا بزنه که به اونها بگه شما راهکاری به غیر از پذیرش قلدری من ندارید. اما مشکلی که سر راه جمهوری اسلامی قرار میگیره این هست که فردی به نام دونالد ترامپ داره برمیگرده به کاخ سفید. این از یک طرف. از طرف دیگر آقای نتانیاهویی که تا قبل از این قدرت تضعیف شده ای داشت، به خاطر از بین بردن نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه و شکست صریح حماس و حزب الله تونسته برای خودش وجهه بهتری بخره. اگر نه ما میدونیم برای هسته‌ای شدن 3 چیز نیاز هست: اورانیوم خالص شده که جمهوری اسلامی داره، موشک حامل که داره، فقط میمونه چاشنی انفجاری. اون چاشنی انفجاری رو هم الان میتونن درست بکنن، اما خودشون هم میدونن درست کردن اون همانا و از بین رفتن حکومت جمهوری اسلامی همان. آقای نامور حقیقی، همین سوالو به شکل دیگری میخوام از شما بپرسم. الان سالهاست که جمهوری اسلامی هزینه هنگفتی برای این برنامه هسته‌ای داره میده. ساخت این نیروگاه‌ها برای تولید برق هم که کم و بیش شبیه طنز میمونه، چون میبینیم که چقدر خروجی داره. اگر واقعا برنامه ساخت سلاح هسته‌ای هست، چرا یک بار برای همیشه نباید تصمیم رو بگیرن؟ و اگر نیست، چرا یک بار برای همیشه نباید کنار بذارن؟ خب ببینید، برنامه‌ای که شروع شده از همین زاویه. آقای امراللهی میدونید که که رئیس سازمان انرژی اتمی بود، هم در دوره آقای هاشمی و اول دوره خاتمی رفت همینو گفت و گفت که امکان ساخت سلاح وجود نداره با ملاحظاتی که مطرح کرد. و اگر دقت کنید آقای امراللهی رو دیگه از صحنه سیاسی ایران محو کردن. آقای امراللهی دیگه هیچ پست سمتی نتونست بگیره، چون واقعیت بهشون گفت و حرفش هم درست بود. یعنی الان بعد 26-7 سال همون نظری که ایشون داد. در حاکمیت ایران آقای هاشمی، آقای میرحسین موسوی، آقای شمخانی، خود آقای خامنه‌ای، یه بخشایی از بلوک نظامی، بوروکرات‌ها از این تئوری حمایت می‌کردن و فکر می‌کردن انجام بده. اون محور شرارت خب باعث شد برنامه رو سرعت بخشیدن و خب شکست خورد. ولی بعد از اون خب دو شقه‌ای شد، عده معتقدن باید ساخت، عده معتقدن نباید ساخت. اصل قضیه این است که فکر نمی‌کردن که چند تا چیز رو حساب نمی‌کردن. یکی اینه که فکر نمی‌کردن آمریکا به راحتی بتونه این تحریم‌های گسترده به خصوص در بحث انرژی رو تحمیل کنه. اون موقع هم که خب هنوز این نفت شیل تو آمریکا نبود و فکر می‌کردن اگه این تحریم‌ها صورت بخواد بگیره نفت در آمریکا گرون میشه. یه نکته دوم، فکر می‌کردن که با توجه به چالش‌هایی که آمریکا پیدا کرده بعد از عراق، اینا امکان حمله نظامی وجود نداره. و سوم اینه که فکر می‌کردن که امکان تستشون راحت‌تر از اون چیزی که الان دارن فکر می‌کنن و باگای اطلاعاتیشون رو توجه نداشتن. بنابراین
الان شما دقت کنید هم باگای اطلاعاتیشون نشون داد که چقدر ضربه پذیرن، چه به لحاظ سرقت اسناد، چه به لحاظ لو رفتن برنامه هاشون و همون بحث استاکسنت و موارد دیگه و ترور دانشمندانش هستی از جمله آقای شهریاری. دوم اینی که حکومت تمهیدات لازم برای ساخت بمب هسته‌ای نداشت، چه به لحاظ انضباط سیاسی، چه به لحاظ انضباط اطلاعاتی و چه به لحاظ اینی که زمینه‌های اقتصادی برای ورود به همچین پروژه‌ای داشته باشه. نکته بعدی هم این است که از یه دوره‌ای به نظر من حاکمیت متوجه شد که رفتن به سمت این پروژه باید قدرت بده به نظامی‌ها و روحانیت به عنوان بلوک اصلی قدرت ایران حاضر نیست این کارو بکنه و الانم این رو چون حیثیتیش کردن، یعنی غنیسازی رو به عنوان یک چیزی مثل مرز و میهن و هویت کشور کردن، نه یه قدرتی که میتونی شما با قدرت تبادل کنید و الان فکر میکنن اگر بخوان تغییر موضع بدن مسئله دارن. مثل جنگ که میگفتن آقا صدام باید بره، الان هم دقیقاً همین وضعیت پیش اومده و روز به روز مثل مردابی است که شما میری توش میای بیرون. از طرف گروه‌های اصلاح طلب هم متاسفانه موضع مشخصی نگرفتن، یعنی گروه اصلی اصلاح طلب موضع مشخصی در این مورد مطرح نکردن به جز آقای بهزاد نحوی که همون اول من فکر میکنم متوجه شد که ممکن اینا برن دنبال ساخت سلاح، یا آقای یکی از نمایندگان مجلس ششم حالا یادم رفت آقای نماینده اصفهان بود، اینا آقای شیرزاد، آقای به نبوی گفت اصلا ما نباید صنعت هسته‌ای داشته باشیم. من فکر کنم با توجه به این تمهیدات بود. به هر حال اون چیزی که هست اینا همه باعث شد که این وضعیت به این موقعیت برسه و روز به روز هم موقعیت اینا رو دشوار میکنن. در 2015 میتونستن غنیسازی رو بدن، تحریم‌های اولیه رو بردارن، ولی الان این وضعیت ادامه پیدا میکنه. خطرش اینه که ممکنه در وضعیت قرار بگیرن با حمله اسرائیل یا آمریکا یا خرابکاری مهدی اصلا کل این غنیسازی به عنوان یک کارت از دستشون بره و حتی اینو نتونن تبدیل به نقد کنن. بنابراین الان میشه گفت جمهوری اسلامی هزینه بمب داده بدون که بمب ساخته باشه. آقای سمی، از بیرون که آدم نگاه میکنه به نظر میسه که حلقه خیلی به دور جمهوری اسلامی تنگ شده. اینطور نیست؟ در منطقه نگاه میکنیم تنش‌هایی که با اسرائیل داشتن چندین ضربه اساسی از سمت اسرائیلی‌ها خوردن. گروه‌های نیابتیشون که مهمترینشون حزب الله در ضعیف‌ترین موقعیت در سال‌های اخیر قرار گرفتن. دولت بشار اسد در آستانه سقوط قرار گرفته. در آمریکا دولت ترامپ داره سر کار میاد. سن رهبر جمهوری اسلامی بسیار بالاست، هر آن ممکنه که فوت بکنه. همه اینها رو که کنار هم میذارید چقدر این نشان میده که جمهوری اسلامی در یک موقعیت بسیار شکننده دست کم از منظر روابط بین‌المللی قرار گرفته. جمهوری اسلامی در لبه پرتگاه هست و من فکر میکنم هیچ کدام از نیروهای سیاسی یا قدرت‌های سیاسی در داخل جمهوری اسلامی نه تنها توانمندی تصمیم گیری ندارن بلکه جرأت و جربزه این کار را هم ندارن و فقط منتظر این هستن که ببینن علی خامنه‌ای چه دستور میده. علی خامنه‌ای هم در حال حاضر میان چند تا گروه مختلف گیر کرده ولی راهکار درست درمانی ندارن. به اصطلاح تمام فک فامیلاشون در منطقه از بین رفتن، هیچ جایی هم اینا منزل ندارن که بخوان برن. حتی روی بشار اسد هم که اینقدر اینها حساب باز کرده بودن و اینقدر براش خرج کردن، اون هم در آستانه نابودی است. پس به نظر من بیشترین سود رو از هسته‌ای شدن یا به سمت هسته‌ای رفتن جمهوری اسلامی روسیه و چین میبرن. اما این رو هم عرض بکنم همین روسیه تحمل نخواهد کرد که جمهوری اسلامی بخواد موشک‌های هسته‌ای داشته باشه، چون اول خودش رو در خطر میبینه و به خاطر همین هم هست که من فکر میکنم اینها همگیشون دست به دست هم داده که به جمهوری اسلامی این رو حداقل القا بکنن که با دم شیر بازی نکنید. در آینده بسیار نزدیک 40 و اندی روز بیشتر باقی نمونده که ترامپ سر کار بیاد و ترامپ هم اعلام کرده که از همون دقیقه اول تحریم‌های شدیدتری رو بر علیه جمهوری اسلامی میخواد وضع بکنه. یعنی وضعیت از این چیزی هم که الان هست بدتر خواهد شد. پس به نظر من راهکار عاقلانه‌ای برای جمهوری اسلامی نیست. ممنونم از هر دوی شما. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا و علیرضا نامور، حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. تمام.
در ادامه واکنش‌ها به تصویب قانون حجاب و عفاف 140 روزنامه‌نگار ایرانی اقدام به صدور بیانیه علیه این قانون کردند. امضا کنندگان این بیانیه این قانون رو غیر انسانی خونده و محتوای اون رو نقض گسترده قانون شهروندان، خصوصا نقض حقوق زنان و کودکان عنوان کردند. در متن بیانیه با اشاره به این نکته که بندهایی از این قانون با اصول حقوقی، کرامت انسانی و آزادی‌های اساسی شهروندان مغایرت داره، تشویق روزنامه‌نگاران به سانسور و جرم‌انگاری مباحث مربوط به حجاب رو در مغایرت با اصل 24 قانون اساسی عنوان کردند. مرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا با ماست. آقای قاسمفر، از یک طرف فضای روزنامه‌نگاری و اینتלקچوال رو می‌بینیم، بیانیه‌های این چنینی، از سمت دیگه مثلا شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و تیک تاک رو در ایران دنبال می‌کنیم، می‌بینیم که اصلا به نظر میرسه که به خصوص این نسل جدید در یک فضای کاملا متفاوتی از آنچه که حکومت می‌خواد داره زندگی می‌کنه. آیا در خلا دارن این قوانین رو تصویب می‌کنن و این فشارها رو میارن؟ باید به نظرم آنچه که در جمهوری اسلامی در واقع مواجهه جمهوری اسلامی مسئله حجاب میگذره، اگر به ریشه این موضوع نگاه بکنیم شاید بتونیم یه مقدار بیشتر بفهمیم که چرا در چنین وضعیتی جمهوری اسلامی همچنان در واقع پافشاری میکنه بر چیزی که به قول شما از طرف عامه جامعه کاملا با بی‌اعتنایی مواجه هست و احتمالاً خواهد بود. 1.5 سال گذشته، زمانی که جمهوری اسلامی شروع کرد، در واقع در ایران خیلی‌ها شروع کردن به کنار گذاشتن حجاب اجباری حکومتی، بسیار از تحلیلگران اومدن گفتن که جمهوری اسلامی عقب نشینی کرده. من اتفاقا همون موقعی که یادداشتی نوشتم و اونجا نشون دادم که جمهوری اسلامی نه عقب نشینی کرده و نه خواهد کرد و احتمالاً با یک وضعیت خیلی سرکوبگرانه تری باز خواهد گشت به مسئله پوشش اجباری در ایران. علتش هم این است که پوشش اجباری برای جمهوری اسلامی اساساً یک امر دینی یا اعتقادی نیست. پوشش اجباری در ایران لباس فرم نظام هست، یک جور اعمال قدرت، یک جور سلطه، یک جور انقیاد سیاسی هست. یعنی در واقع از اونجایی که جامعه رو حکومت‌های توتالیتر سعی میکنن که دائم یادآوری بکنن که کتن کیه و کی هست که نشسته در معرض حاکمیت، کی هست که میتونه شما رو اداره بکنه، حجاب اجباری از همون لحظه آغاز جمهوری اسلامی اگرچه با شعارهای مبتنی بر دین و اعتقادات در واقع اسلامی در جامعه ایران ارائه شد و تا همین الان هم در واقع قوانین رو بر اساس همین موضوع مسلح میکنن و پشت این مفاهیم پنهان میشن، اما آنچه که در اصل اتفاق افتاد، اونچه که منتج از تفکر خمینیسم بعد از 57 ایران رخ داد، در واقع انقیاد جامعه ایرانی و به خصوص با اعمال اون بر نیمی از جامعه ایران که زنان بودن. شما الان در همین لایحه جدید میبینید که نه فقط نمونه‌های حجاب زنان رو مشخص کرده، بلکه برای مردان هم یک سری حدودی تعیین کرده. این به این معناست که جمهوری اسلامی به مسئله حجاب اساساً به عنوان یک امر کتاب مقدس یا نص صریح یا حتی اجماع مثلا اهل تشک‌چه و فتوا که به خودشون علما هم میگن، حتی بین اینا اجماعی هم در مورد این موضوع وجود خارجی نداره. بنابراین جمهوری اسلامی این مسئله رو صرفاً به عنوان یک سلطه در جامعه ایران دنبال خواهد کرد و خیلی طبیعی کوتاه نیاد. و تو این مچندازی مثلا از 1.5 سال گذشته بعد از جنبش مهسا در ایران، جامعه ایران تونست نهایتاً جمهوری اسلامی رو در دوره خسته کنه و عقب برونه. الان هم نخواهد تونست. یعنی مطمئن باشید که این ماجرا یک ماجرای فرسایشی در جامعه ایران خواهد بود و برنده این بازی جمهوری اسلامی نیست. ممنونم از شما. مرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا. دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب آمریکا اعلام کرده دیوید ساکس، یک چهره جنجالی فناوری و از متحدان ماسک رو به عنوان تزار هوش مصنوعی و رمز ارز در دولت جدیدش منصوب کرده. ترامپ با تمجید از دانش و تجربه او گفته او بر روی چارچوب قانونی کار خواهد کرد تا صنعت رمز ارز رو شفافیت لازم به دست بیاره.
عنوان تزار لقبیه که به صورت غیررسمی برای برخی کارمندان ویژه دولتی به کار میره که نیازی به بررسی صلاحیت توسط کنگره ندارن. تحلیلگران رویکرد مثبت ترامپ به پول دیجیتال رو از دلایل افزایش قیمت رمزارزهای رایج میدونن. این در حالیه که دیروز ارزش بیت کوین بزرگترین رمزارز جهان برای اولین بار از مرز $100,000 گذشت. جاستین دانتن، تحلیلگر مستقل رمزارزها مستقر در هنگ کنگ، میگه عبور بیت کوین از مرز $100,000 چیزی بیشتر از یک نقطه عطف و گواهی بر تغییر جذر و مد در امور مالی، فناوری و ژئوپلیتیک. با پیروزی ترامپ و اظهاراتش در این مورد، ارزش بیت کوین در طول 4 هفته 45% رشد کرده. هادی محبوب، تحلیلگر بازار رمزارز از سان فرانسیسکو با ماست. آقای محبوب، به نظر میرسه که این طلایی ترین دوران رمزارزها است برای کسانی که در این بازارها فعالن. سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان عزیزتون. دقیقا همونطوری که شما هم اشاره کردین، یکی از لحظاتی هستش که اکثر افرادی که تو این حوزه داشتن برای سالیان سال فعالیت میکردن، قیمت $100,000 برای اونها نه تنها با یک حیثیت ارزشی رو برای بیت کوین داره، بلکه یک نقطه عطفی هستش که یک مایلستونی هستش که بیت کوین به این قیمت رسید. فراتر از خود ارزش دلاری بیت کوین یا رمز ارزهای دیگه، این رویکردی که از دولت جدید آمریکا داریم می‌بینیم هم به نظر میرسه که خیلی از فعالان رو دلگرم کرده که شاید محیط ضوابط و قوانین خیلی راحت‌تر بشه برای تراکنش‌های این چنینی. دقیقاً همونطوری که شما هم اشاره کردین توی گزارشتون، اینکه در واقع دولت ترامپ مشخصاً اعلام کرد و پشتیبانی کرد از بیت کوین و صنعت رمزارزها که این در واقع میاد در کنارش قوانین مشخصی که در وضع بشه. حتی صحبت از این هستش که بیت کوین به عنوان یک بخشی از رزرو توی دولت آمریکا قرار داده بشه. اینها در کنار همدیگه دست به دست دادن که شرکت‌های بزرگ و حتی در واقع افراد بتونن به راحتی توی این در واقع صنعت سرمایه گذاری بکنن، چرا که دیگه امروز بیت کوین به عنوان یک سرمایه گذاری جسورانه و پر ریسک در واقع دسته‌بندی نمیشه. به عنوان یک سرمایه گذاری هستش که هر روز دارن دولت‌ها، شرکت‌ها و افراد برداشتش پی میبرن و دارن اون رو به نحوی در کنار بقیه سبد سرمایه گذاریشون، در کنار بقیه سرمایه گذاری هایی که انجام میدن قرار میدن. آقای محبوب، چقدر فکر می‌کنید که از ناچاری هستش که دولت‌ها آرام آرام دارن تن در میدن به پذیرفتن رمزارزها برای اینکه راه مقابله چندانی باش نیافتن؟ این همین نکته درستیه که میشه بهش اشاره کرد. حتی اگر آقای ترامپ رو مثال بزنیم، در دوره قبلی انتخاباتش بارها و بارها در واقع بیت کوین رو به عنوان یک سرمایه‌گذاری پر ریسک، حتی اسکم و حتی یک به عنوان کلاهبرداری رو هم عنوان کرد. ولی در این دوره دیدیم که کاملا تمام قد پشت بیت کوین وایستاد و چون در واقع اقبال عمومی و در واقع حجم فعالیت هایی که در این حوزه انجام شده بود، دولت ها رو مجبور کرد که به این سمت رو بیارن که بتونن پشتیبانیش بکنن تا به جای اینکه بخوان نهیش بکنن. خیلی از کشورهای جهان هم چشمشون معمولا در مسائل این چنینی به آمریکا دوخته. بعضی از کشورها می‌دونیم که محدودیت‌های زیادی گذاشتن در سال‌های گذشته، مثل چین. بعضی دیگر کمی دروازه‌هاشون رو بازتر کردن، مثل فدراسیون روسیه و امارات متحده عربی. حالا با رویکرد جدید دولت آمریکا چقدر فکر می‌کنین این تأثیر خواهد گذاشت روی بازارهای دیگر در نقاط دیگر جهان؟ دقیقاً الان یک بحثی که وجود داره اینه که میگن بقیه کشورها، مشخصاً اتحادیه اروپا، کشورهای دیگه در واقع چند ماهی کمتر وقت دارن که تا قبل از اینکه ترامپ سر کار بیاد بتونن در واقع موضع خودشون رو در این زمینه مشخص بکنن، یا حتی اگر بتونن مقداری در واقع بیت کوین رو در ترژری خودشون قرار بدن. و همینطور که تو گزارشتون هم اشاره کردین، انتخاب در واقع دیوید ساکس هم امر بسیار مهمیه که در واقع میخواد یک پلی باشه بین واشنگتن و سیلیکون ولی که در واقع بتونه بحثایی که بین رگولاتوری ها هست و تمام این مشخصاً بحث‌های سرمایه گذاری که به سمت بیت کوین میخواد بره رو شفافتر و راحت‌تر بکنه برای آمریکایی ها. خیلی خیلی ممنونم از شما هادی محبوب، تحلیلگر بازار رمز ارز از سان فرانسیسکو. با ما همین الان هم که داریم صحبت میکنیم، قیمت هر بیت کوین به $101,417 رسیده بعد از یک سقوط قابل توجه در اوایل صبح. دوباره تقریبا به قیمت دیروزش رسیده که رقمی تاریخی بود، بالای $100,000. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. به این ترتیب رسیم به پایان
برنامه آخرین برنامه این هفته. برنامه بعدی ما روز دوشنبه خواهد بود. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال کنید. تا هفته آینده و برنامه بعدی، بدرود.